ابن تیمیه چون در برابر شیعه قرار گرفته، بینندگان عزیز یادتان باشه عمریه در برابر شیعه وقتی که قرار میگیرن در مناظره، در استدلال، امکان ندارد که راست بگوین، مجبور هستن که دروغ بگوین، چون اگر راست گفتن اون وقت دلیل و حجج شیعه یکی دوتا که نیست، دلیل و حجج شیعه خیلی زیاده و هر دلیل مانند آفتاب روز افزون هست، جهان افروز هست و روشن و واضح هست، لذا مجبورن که دروغ بگوین. و همچنین جماعت نابکار دجالیه این چنین هستن، وقتی که در برابر شیعیان قرار میگیرن این جماعت دجالیه مجبورن که دروغ بگویند، مجبورن که بله تمام علما قائل به ولایت فقیه بودند، بله ائمه علیهم السلام شهید شدن از برای تشکیل دولت اسلامی، این آرمان تمام ائمه علیهم السلام بوده، آرمان تمام انبیا علیهم السلام بوده و از این خزعبلات و دروغ ها که آقای خمینی اینها را از اخوان المسلمین یک مقدارش را یاد گرفته، یک مقدار دیگه هم خود این جماعت از پیش خودشان دروغ بافتند و ساختند و به اهل بیت علیهم السلام نسبت میدهند. لعنت خداوند متعال بر علمای دجالیه و خداوند متعال شیعیان را، مؤمنین را از شر دجالیه حفظ بکند، چون این جماعت خطرش خیلی بیشتر از وهابیت، خطرش خیلی بیشتر از داعش. چرا؟ چون کفر داعش برای شیعیان واضح و روشنه، خب برای خود عمریه واضح و روشنه. این که جماعت وهابیت، این جماعت وهابیت جماعت گمراهی هستند یا ثابت کردن کفر و ابوبکر و عمر، این کار سهل و آسانی هست و این بیشتر شیعیان میدانند. اما جماعت دجالیه جماعتی هستند که ابن تیمیه به صورت شیعه، به صورت روحانی شیعه، عالم شیعه، آیت الله شیعه آمده تمام حوزه های شیعه را به دست گرفته، تمام منادر شیعه را به دست گرفته. لذا من میگویم که خطر خمینی و خطر خامنه‌ای و خطر این جماعت کافر فاسق ملعون به تبهکار گناهکار منحرف از خطر وهابیت و داعش خیلی بیشتره و اصلا داعش ساخته دست خامنه‌ای و قاسم سلیمانی و اطلاعات ایران هست. این را بدانید بینندگان عزیز.